جمهوری اسلامی محسن شکاری را در فرایندی آشکارا ناعادلانه و ظالمانه اعدام کرد. تنها به این سودا که با ایجاد وحشت در مردم مانع از گسترش خیزش شود. اما جوابی که گرفت خلاف آنچه بود که در سر داشت. سلام، من بیتا آذری هستم با برنامه دیدگاه. پس از اعدام محسن شکاری تنها نزدیکان و وابستگان به هسته سخت قدرت بودند که ابراز شادمانی کردند، زیرا موجودیت نظام را در خطر می دیدند. از آن جمله احمد خاتمی، خطیب تندرو جمعه و ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری اسلامی بودند که به دستگاه قضایی بابت اعدام این جوان تبریک گفتند و مدعی کنترل اوضاع شدند. در مقابل وابستگان به قدرت اما شهروندان یک صدا اعدام محسن را محکوم کردند و فراخوان تجمع اعتراضی دادند و علاوه بر آنان چهره های مخالف نظام در درون و خارج از ایران اعدام و کشتار معترضان را برخلاف تحلیل حکومت عامل استمرار خیزش دانستند. در دیدگاه همراه با مهدی مهدوی آزاد روزنامه نگار از آلمان نقشه حکومت از اعدام محسن شکاری را بررسی می کنیم و می پرسیم آیا جامعه امروز ایران اجازه حکم فرمایی دوباره خدای مطلوب خامنه‌ای یعنی خدای دهه 60 را بر کشور می‌دهد؟ آقای مهدوی آزاد، جمهوری اسلامی آیا موفق شد وحشتی رو که از گسترش خیزش در خودش می‌دید به جامعه منتقل کنه و بتونه کنترل اوضاع رو به دست بگیره از نظر شما؟ بازی امنیتی که جمهوری اسلامی از ابتدای استقرارش یاد گرفته همین بوده. در واقع حکومت بر مبنای ارعاب، برخورد با مشت آهنین با معترضان، سیاست اندست و به رب و هر جا که احساس کرده معترضان دیگه حساب نمیبرن، اعدام. در دهه 60 اعدامای دست جمعی را اگر لازم دیده این کارو کرده. در نسل جدید اعتراضات ایران هم 96 98 حال انقلاب 1361 همین رو کرد رو در پیش گرفته. منتها یه تفاوتی این بار هست با دفعات قبل و اون هم این که سازوکار ترس و هراس به نحو قابل ملاحظه فرو ریخته. نمیگم در بین تمام اقشار جامعه، اما به هر حال به حد قابل ملاحظه فرو ریخته. به همین خاطر هم هست که این اعتراضات مثل اعتراضات سالها و دههای گذشته چند روزه تمام نشد و حکومت نتونست مهارش کنه. جواب من خیلی ساده است، خیر. اعدام محسن شکاری بیش از اینکه ترس رو بر جامعه تحمیل کرده باشه، در جامعه نفرت و خشم تولید کرده. اعدام محسن در کدوم مرحله از خیزش اساساً فکر میکنید رقم خورد آقای مهدوی آزاد؟ جمهوری اسلامی برای اینکه تصمیمش رو عملی کنه چه محاسباتی کرده بود؟ بذارید اینو بگم، این حکم شتاب زده و اجرای شتاب زده تر اون نشون میده که حداقل در اطراف علی خامنه ای دیگه چیزی به نام مشاوره امنیتی یا مصالح امنیتی وجود خارجی نداره. اصلا محال هست یک کارشناس امنیتی و مدافع حکومت ها، نه کارشناس امنیتی لیبرال، یکی از همین کارشناسان امنیتی سپاه پاسداران که کمی خرد و تدبیر داره، توی این مقطع به حکومت توصیه کرده باشه که شما یک نفر رو اعدام کن. محال کسی عاقل باشه و تصور کنه این اعدام مثلا باعث عقب نشینی جامعه یا ترس جامعه میشه یا باعث خواهد شد همه به دست و پای رهبر حکومت بیافتن. به فکر میکنم این اعدام رو شما بیشتر ناشی از روحیه نخوت، غرور و کاراکتر رهبر جمهوری اسلامی باید بدونید. ببینید آقای خامنه‌ای معروفه به اینکه بسیار عنوده، عناد عجیب و غریبی داره، بسیار لجبازه، نه فقط با جامعه، با اطرافیانش، با همین جناح چپ معروف به اصلاح طلبان. ببینید چه کرد، به جای رسید که رهبران جناح اصلاح طلب مثلا حتی درخواست خواهش کردن از او که فراموش کنه و آشتی کنه و او من سخنرانی معروفی کرد که ما با مردم که قهر نیستیم، با اونهایی که سال 88 اعتراض کردیم قهریم، من هیچگاه هم آشتی نخواهیم کرد، از حسرم عملا اجازه نداد که اینها بیرون بیان. فکر کنم این اعدام شما باید ناشی از کاراکتر و روحیه او بدونید. از نظر فکت بر مبنای روال روزنامه نگاری شما به یقین میتونید بگید این اعدام ناشی از دستور علی خامنه‌ای است، چون ویدیوی سخنرانی او در ابتدای اعتراضات وجود داره و او دستور داده کسانی که خیابون رو میبندن باید اعدام بشن، باید برخورد بشه باشون. اما از نظر تحلیلی هم به یقین میتونید بگید که این چیزی برخواسته از روحیه و منش رهبر جمهوری اسلامی است. بگذارید اینطوری جنبندی کنم، این از نظر حقوقی اساسا اعدام نیست. شما کشتن محسن شکاری رو باید عبارت قتل در موردش استفاده کنید، چون هیچ کدوم از سازوکارهای حقوقی ولو به صورت شکلیش به صورت کامل رعایت نشده، این حتی وکیل تعیینی هم نداشته، برای این قتل محسن شکاری است و این هم بیش از اون که یک تصمیم امنیتی بر مبنای مصالح جمهوری اسلامی باشه، ظاهرا یک واکنش حاد بر مبنای روحیه منش و کاراکتر رهبر جمهوری اسلامی است.
ارزیابیتون از واکنش چهره‌های سیاسی طرفدار نظام به اعدام یا به گفته شما قتل محسن شکاری چی آقای مهدوی آزاد؟ خوشحالی احمد خاتمی و ابراهیم رئیسی و دیگرانی مثل اونها آیا بردوام و پایدار میمونه یا در تحلیل شرایط کشور دوچار خطا شدن؟ ببینید الان مخصوصا با اتفاقاتی که بعد از آخرین انتخابات ریاست جمهوری افتاد دیگه ما نمیتونیم بگیم حاکمیت ایران دو شقه است یا دو پارچه است. ما با یک حاکمیت یک دست مواجه هستیم، چپ و راست هم نداره. منتها در همین حاکمیت یک دست گرایش های جزئی وجود داره در برخورد با مصالح. یکی از این گرایش ها در واقع گرایش حداکثری است، اون چیزی که اسمش میتونیم بزنیم طالبان شیعی، امثال احمد علم الهدا، ابراهیم رئیسی، احمد خاتمی و اینها در واقع نمایندگیشون رو میکنن. یه نوع گرایش سیاسانه تر، یعنی در واقع بعضی وقتا ترجیح میده با پنبه سر ببره. این جریان طالبان شیعی، جریان علم الهدا، رئیسی، احمد خاتمی، از ابتدا اصلا حرفشون همین بود. شما سرمقاله های کیهان رو بخونید، از هر فرصتی استفاده کرده که این پیامو برسونه که آره نیروی انتظامی شما باید تفنگ بدید، نیروی انتظامی باید بتونه رسما به مردم شلیک بکنه. یعنی عملا توصیهش این بوده که با برخورد نظامی با اعتراضات پاسخ داده بشه. این تازه در شرایطی است که حالا الان بوتنای محرمانه میخونید که حاکمیت هم میدونه که مثلا در زاهدان نیروی انتظامی از تیربار علیه مردم بیگناه و مظلوم استفاده کرد. برای من واکنش این جریان رو شما چیز عجیب و غریبی نباید بدونید. این در واقع تلاش بیشتر اونهاست برای اینکه سیاستهایی که خودشون تصور میکنن درست است حاکم کنند. اگر این سیاستها حاکم بشه، سرعت تبدیل شدن ایران به کره شمالی به شدت افزایش پیدا خواهد کرد. ظرف چند هفته یا چند ماه جمهوری اسلامی کاملا دفورمیشن خواهد شد به شکل یک ساختار شبه نظامی به شکلی پادگان شبیه کره شمالی در خواهد اومد. منتها فکر می‌کنم هنوز در دستگاه امنیتی گروه‌هایی هستن که میدونن اگر اتفاق بیفته سرعت فروپاشی جمهوری اسلامی هم به شدت افزایش پیدا خواهد کرد. به همین خاطر شاید ممانعت می‌کنن. خامنه ای دنبال بازگردوندن خدای دهه 60 بود آقای مهدوی آزاد. سوال اینجاست مردمی که در خیابون کشته دادن، زخمی دادن، زندانی دادن، دارن میدن هنوز، آیا اجازه بازگشت این خدا رو میدن؟ یا حتی خود نظام آیا توان حکم فرما کردن دوبارش رو بر فضای کشور داره؟ ببینید اگر مجموعه حرفای رهبر جمهوری اسلامی رو کنار هم بگذارید به چند نتیجه میرسید. یکی اینکه او خیلی خوب میدونسته در جامعه چه حجم عظیمی از نفرت از خودش وجود داره، میدونسته اکثریت مطلق جامعه از او و حکومت اسلامی او عبور کردن، و دوم اینکه میدونسته این حجم عظیم اعتراض رو دیگه نمیتونه با سیاس بازی و سیاست کاری و در واقع گردن دیگران انداختن مهار بکنه یا جمع و جور بکنه، و سوم اینکه مجموعا داشته ایدئولوژی درست میکرده، همون که گفتم یک کره شمالی اسلامی که حکومت اسلامی رو که در واقع الان یک حکومت خشن حامی تروریسم خیلی دور از استانداردهای حکمرانی است، این حکومت تبدیل بکنه به حکومت کاملا پادگانی و خشن بشه که به شکل کره شمالی. این که صحبت از خدای دهه 60 میکنه یه بخشش هست. اون روزی که قبل از اعتراضات 1398 اومد گفتش که کشتار بده اما فتنه بدتره و برای جلوگیری از فتنه باید کشتار کرد، این هم یک قطعه دیگه از پازله. حکمش برای اعدام محسن شکاری یک قطعه دیگه از این پازله. او میخواد، او اگر بتونه میخواد، همین الانش هم به نظرم میخواد که سازگار دهه 60 رو دوباره به ایران برگردونه. من تصور نمی کنم تواناییشو به اون شکل داشته باشه. نه نیروهای دهه 60 که خمینی داشت رو داره، نه دهه 60 شرایط بین المللی ایران شبیه الان هست، نه امکاناتی که حکومت داشت رو داره، نه حمایتی که حکومت در دهه 60 داشت. برای من فکر می کنم این رویای بسیار خطرناک، کابوس بسیار خطرناکی است که اجرا کردنش هم خیلی خیلی آسون نیست برای حکومت. واکنشایی که چهره های سیاسی مخالف نظام در ایران و خارج از ایران به اعدام محسن نشون دادن آقای مهدوی آزاد، به عقیده شما چه تحولاتی در مسیر خیزش ایجاد خواهد کرد؟ این اعدام متاسفانه دردناک از نظر انسانی، از نظر انسانی واقعا قلب آدم رو مچاله میکنه. متو واقعیت این است که چیزی به دانسته های نیروهای مخالف جمهوری اسلامی اضافه نمیکنه، چون اونها میدونستند که حکومت ایران ماهیتش چی هست، پیش بینی هم میکردن که حکومت دست به چنین کارهایی بزنه. رفتار و عملکرد خود خامنه ای اطرافیانش هم همین رو نشون میداد. مجموعا اون چیزی که تا الان میشه فهمید، این اعدام یک موجی شبیه موجی که ما چند سال قبل داشتیم با هشتگ اعدام نکنید، چنین
موجی رو انداخته، با این تفاوت که این موج پتانسیل و در واقع حجم نفرت بسیار عظیمتری رو پشت سر خودش داره. این موج منطقا باعث میشه بخشی از نیروهای مردد جامعه هم در تصمیم گیریشون قاطع تر باشن، تکلیف خودشون راحت تر بتونن مشخص کنن، زمینی که این موج نفرت و چنین اعدام هایی در واقع نیروهای حامی حکومت رو هم دچار مشکل خواهد کرد در دفاع. بخشی از نیروهای حکومت که در واقع کجدار و مریض از خامنه ای حکومت دفاع میکنن، با این اشتباهات حکومتی مجموعا تحت فشار بیشتری از طرف خانواده های اطرافیانشون قرار میگیرن. مجموعا فکر میکنم سرعت و حجم خشم علیه حکومت رو افزایش خواهد داد. در آخر آقای مهدوی زاده میخوام ازتون بپرسم، انزجار آشکار سیاستمداران اروپا و آمریکا از اعدام محسن شکاری و موضعی رو که در برابرش گرفتن شما چطور تحلیل میکنید؟ فکر میکنید این واکنش ها بر شهروندان معترض و مبارز ایران چه تأثیری داشته باشه؟ تأثیر اعدام محسن شکاری بر صحن بین الملل و روابط بین الملل بیشتر از تأثیرش در صحن داخلی سیاست ایران هست، چون در سیاست داخلی در صحن داخلی قابل پیش بینی بود. در صحن خارجی به نظرم اثر بزرگتری میذاره. یک در واقع موج مخالفت های جامعه جهانی با ایران، موج تغییر مواضع جامعه جهانی علیه جمهوری اسلامی رو وارد یک فاز تازه خواهد کرد. ما برای اولین بار چند هفته قبل یک موج بزرگ داشتیم، از آلمان و بریتانیا و فرانسه بگیرید تا آمریکای بایدن، که برای اولین بار در طول جمهوری اسلامی شما می‌دیدید دوران سیاست‌هاشون رو تغییر میدن. چرا؟ به خاطر تحت تأثیر مقاومت مردم در داخل و اعتراضات شکوهمندی که در برلین، در کانادا و شهرهای مختلف برگزار شد. حالا این اعدام در واقع نهادهای حقوق بشری رو با قدرت بیشتری با اون موج گره میزنه. مجموعاً فکر میکنم جامعه جهانی، بخش‌های مردد جامعه جهانی مخصوصاً انرژی بیشتری میگیرن برای تجدید نظر در سیاست کلاسیکشون در قبال جمهوری اسلامی. سپاسگزارم از شما مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن، آلمان. از طرف خودم و علیرضا روشن تهیه کننده این برنامه از همراهی شما سپاسگزارم.